امام صادق میگه گرچه مصیبت جدمون حسین روز عاشورا اعظم مصائب ما اهل بیت بود، اما مصیبت مادرمون زهرا و جد دیگرمون امیرالمومنین ادها و امر تلختر و دهشتناکتر بود. اصل عاشورا فاطمیه بود، اینجا بود که بی حرمتی رخ داد تا تو عاشورا اون بی حرمتی رخ داد. اصل عاشورا از فاطمیه شروع میشه. امام حسین علیه السلام روز عاشورا تمام مصیبت ها رنگارنگ تحمل کرد. مصیبت نه فقط برای خودش، بچهش، بچه کوچکش، به هر حال فامیلش، برادرش، خاندانش، اسارتشون، همه چی رو تحمل کرد و هر مصیبتی رو دید، ولی یه مصیبت رو ندید. روز عاشورا وقتی تو گودال قتلگاه سید الشهدا افتاده بود، اون دم آخر که دیگه هیچ کسی دیگه نبود، خود ابا عبدالله توی زمینی که مقدار پستر بود، حالا به عنوان گودال قتلگاه میگن، افتاده بود و دور تا دورش دشمن اومده بود محاصره کرده بود. حضرت دیگه توان در بدن نداشت، تیرهایی که خورده بود، به خصوص اون تیری که از پشت در آورد، نیزه‌ای که به گلوش خورده بود، اصلا حضرت دیگه توانی براش نمونده بود. اومدن دور تا دور گودال قتلگاه رو محاصره کردن، ولی میترسیدن بیان جلو، میترسیدن هنوز جان در بدن داشته باشه، بلندشه بجنگه و بزنه اونا رو. از دور تیر پرت میکردن، نیزه پرت میکردن، سنگ پرت میکردن، از دور نامردی میجنگیدن. یه مرتبه یکیشون گفت تا کی میخواید اینجوری معطل باشید؟ حسین غیرتی هستش، حسین با غیرته، اگه میخواید ببینید که زنده است هنوز جان داره یا نه، به خیمه هاش حمله کنید، اگه جان داشته باشه بلند میشه. به سمت خیمه ها یه تعداد حمله ور شدن. ابا عبدالله که صورتش رو خاک بود داشت میدید، تمام توان بدنش رو جمع کرد، تکیه کرد به این نیزه شکسته ها، با دستای لرزانش رو زانوهاش نشست، دیگه بیشتر از این نتونست. صدا زد یا شیعت آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین و کنتم لا تخافون المعاد فکونوا احرارا فی دنیاکم. اگر شما دین ندارید و از آخرت نمیترسید، مرد باشید، مردونه بجنگید. زنا چه تقصیری دارن؟ بیاید با ما هم بجنگید. یعنی به زبان خودمونی نامردا، تا وقتی من زندم جلو چشمم زن و بچه‌مو نزنید، تا وقتی من زندم جلو چشمم زن و بچه‌مو نزنید. اینا برگشتن. تا وقتی ابا عبدالله زنده بود دیگه حمله نکردن. یعنی امام حسین همه مصیبت‌ها رو دید، کتک خوردن زن و بچه‌شو ندید، اما دلها بسوزه برای امیرالمومنین که این رو دید، این مصیبت رو دید. من ایستاده بودم دیدم که همسرم را قاتل گهی به کوچه گه بین خانه میزد، گاهی به چشم و صورت، گاهی به پشت و پهلو، گاهی به شانه میزد. گردیده بود قنفذ همدست با مغیره، او با غلاف شمشیر این تازیانه میزد. هر کی هرچی دستش میرسید به زهرای من زد. خدایا به آبروی امیرالمومنین اول مظلوم عالم و حضرت زهرا قسمت میدیم، دست ما رو در دنیا و آخرت از دامانشون کوتاه مفرما. صلوات عنایت.